این پیاز چی زدی؟ پیاز فلفل سیاه زردچوبه نمک. زردچوبهش نه که سسه. آره. ماست داره؟ این هم که زعفرون. یا همه سینه مرغ دیگه. نه سینه مرغ. قبضش. آب لیمون واسه سفید کردن برنج. چقدر باید داخل آب باشه؟ 7-8 دقیقه باید نگاه کنید. اینم مایه ترچین.
سر یا اتاق؟ آب سر بخارش لنده.
روشن داغ دیگه. نه واسه یه زعفرونی برنج زعفرونی. برنج زعفرونیه. نمکرچی این هم جوجه کباب ایرانی. البته این جوجه لقمه است. این هم برنج ایرانی. جوجه کباب یکی از پرطرفدارین غذای ایرانیه. این هم ماست کوزه‌ای.